دوستان سلام، وقتتون بخیر، خسته نباشید. مجید برکاتی هستم، مدرس دوره‌های شبکه و میکروتیک. تو این فیلم آموزشی قصد دارم نحوه راه اندازی سیستم OTP یعنی One Time Password یا به اصطلاح پسورد یک بار مصرف رو به واسطه تجهیزات میکروتیک به شما یاد بدم. خب سیستم پسورد یک بار مصرف چندین ساله روی بورس ازش استفاده میکنن. خیلی بولد شده این قضیه، برای بحث امنیت خیلی استفاده میشه. الان کل ورود درگاه‌های بانک، بحث سیستم‌های بانکی دارن از این استفاده میکنن. میخوایم ببینیم چنین روشی رو ما میتونیم به واسطه تجهیزات میکروتیک داشته باشیم یا نه. خب حالا سوال اینجاست، ما اصلا پسورد یک بار مصرف رو کجاها میتونیم استفاده کنیم؟ ما توی میکروتیک به فرض مثال تو بحث ارتباط VPN ها یعنی یوزر پسورد هایی که میخوایم تعریف کنیم، میتونیم برای بحث امنیت بالاتر این قضیه از پسورد یک بار مصرف استفاده کنیم. به فرض مثال میگیم آقا یوزرنیمت مجیده، پسوردت حالا میتونیم یک پسورد دیفالت هم داشته باشیم. علیرغم اون شما یک پسورد یک بار مصرف هم باید در ادامه پسورد دیفالتتون حتما وارد کنید که هر سری تغییر میکنه. یعنی متد OTP به این شکله که تو اون بازه زمانی 30 ثانیه 60 ثانیه هر سری یک پسورد جنریت میشه که ما میتونیم پسورد جدید رو داشته باشیم و اتصال رو شکل بدیم. میتونیم به صورت کلی تنها از پسورد یک بار مصرف استفاده کنیم، یعنی هر زمان قبل از اینکه من ارتباط رو شکل بدم پسورد یک بار مصرف رو دریافت کنم و به واسطه اون ارتباطم رو شکل بدم. حتی میتونید برای لاگین کردن به خود روتر هم از این پسورد یک بار مصرف استفاده کنید. چطور میتونم پسورد یک بار مصرف رو داشته باشم؟ خیلی ابزارها هستن که این کار رو انجام میدن. ما توی این فیلم آموزشی از ابزار گوگل اتنتیکیتور استفاده میکنیم که توی گوشی‌های اندروید به صورت دیفالت وجود داره. روی سیستم کامپیوتری میتونیم اکستنشنش رو به فرض مثال توی کروم نصب کنیم و ازش استفاده کنیم. پس ما میخوایم توی این آموزش نحوه اتصال VPN یا اتصال به خود روتر برای بحث امنیتی به واسطه پسورد یک بار مصرف رو به شما آموزش بدیم. کلیت این داستان ها توسط یوزر منیجر که همون ردیوس سرور میکروتیک هست راه اندازی میشه. میکروتیک تو نسخه 7 یوزر منیجرش رو عملا داخل وینباکس قرار داد با یک سری فیچرها و ویژگی‌های زیاد که میتونم از اینها استفاده کنم. خب ما اگه میخوایم مفاهیم کلی یوزر منیجر رو یاد بگیریم تو کورس MTC UME میتونیم ثبت نام کنیم یا اینکه دوره هاشو بگذرونیم به صورت مفصل. دوره یوزر منیجر یا همون مهندسی مدیریت کاربرها یوزر منیجر میکروتیک رو توی کورس MTC UME داشته باشیم که ما توی سایت خانه میکروتیک این دوره رو داریم. دوستان میتونن ازش استفاده کنن و به صورت مفصل بحث یوزر منیجر رو داشته باشن. من برای این فیلم یوزر منیجر راه اندازی کردم، فقط میخوایم سناریو رو انجام بدیم که چطور داخل یوزر منیجر میتونم بحث پسورد یک بار مصرف رو داشته باشم. خب من دو تا روتر رو بردم برای اجرای سناریو. روتر شماره 1 VPN سرور منه، نحوه راه اندازی VPN، نحوه برقراری اینها رو همه رو توی دوره های قبلی یا اینکه توی مواردی که توی سایت خانه میکروتیک وجود داره دوستان میتونن بهش دسترسی داشته باشن. خب یه VPN سروری من داخل روتر یک راه اندازی کردم، به فرض مثال PPTP یا L2TP فرقی نمیکنه، یعنی مورد بحث ما این نیست. حالا یه کلاینتی، این کلاینت هم مهم نیست، میتونه ویندوز باشه، میتونه گوشی موبایل باشه، همه چی میتونه باشه. من برای اینکه داخل این رکورد خیلی دم دستم باشه یه روتر میکروتیک رو بردم بالا که بخوام تست بگیرم. یعنی شما میتونید حتی روی
پروتکل اوپن VPN، SSTP، L2TP، هر چیزی که راه اندازی میکنید محدودیتی نداره. فقط برای احراز هویت که یوزرنیم پسوردی که کلاینت باید وارد کنه، ما میخوایم پسوردش رو بحث رمز یک بار مصرف رو ازش استفاده کنیم. خب چیکار میکنیم؟ من اول داخل سرورم یوزر منیجر راه اندازی کردم، وارد یوزر منیجرم میشه. میام تو قسمت یوزرها یه یوزر میسازم، به فرض مثال یوزر 1 پسورد 1، به صورت پیش‌فرض تست میگیریم. بعد میریم تو بحث وان تایم پسورد هم با هم دیگه کار میکنیم. یوزرنیم 1 پسورد 1، بعد میام اینو اختصاص میدم به یک پروفایلی که فعال بشه و اکتیوش میکنم. این بحث یوزر منیجر کاری نداریم. میام سمت کلاینت هم یک L2TP سرور کلاینت یا PPTP کلاینت به سرور خودم میزنم. توی این سناریو من سرور خودم آدرس IP 10.20.32 در نظر گرفتم. میشه 10.20.32 یوزرنیم 1 پسورد 1. اپلای میکنم، اتصال برقرار میشه، یعنی کانکشن برقرار شد، این رانینگ شد. یعنی تو قسمت تریپل پی، تو قسمت اکتیو کانکشن میتونم ببینم کاربر 908072 که این روتر من هست ارتباطش با هم برقرار شده. غیر فعال میکنم، غیر فعال میشه. پس من یوزرنیم رو به صورت پیش‌فرض داخل یوزر منیجر تعریف کردم، یعنی یوزرنیم و پسورد رو داخل یوزر منیجر دارم، به صورت عادی تعریف کردم و اتصالم شکل گرفت. حالا میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم بیایم بگیم که آقا این بحث امنیتی برای من نداره. اگه یوزرنیم و پسوردم و یکی داشت میتونه به راحتی با سرورم ارتباط برقرار کنه. چیکار کنم؟ بیام یه کدی رو اینجا در نظر بگیرم، به واسطه اون کد هر 30 ثانیه یا هر 60 ثانیه یک بار یک پسورد برای من جنریت بشه و بعد از اینکه جنریت کرد من میتونم در ادامه پسوردم اونو داشته باشم یا اینکه به جای پسوردم، یعنی من پسوردی انتخاب نکنم و پسورد من فقط همون پسورد یک بار مصرف باشه. حالا دو تا حالتش رو با هم دیگه چک میکنیم میبینیم. چطور من این کد رو داشته باشم؟ کد OTP که داخل میکروتیک هست و من میتونم ازش استفاده کنم، اینو برای تست براتون مینویسم. مثلا یه اسمی می‌نویسم، ارور به من میده، میگه باید حتما کد از نوع بیس 32 باشه. پس من یه اینکودینگ بیس 32 نیاز دارم که خیلی از سایت ها هستن به صورت آنلاین جنریت میکنم، با همدیگه میبینیم. میتونم اینو اینجا به جای OTP سیکرت هم بنویسم و از اون توی گوگل اتنتیکیتور هم استفاده کنم. خب بریم ببینیم. یه سایت باز میکنم، میزنم بیس 32 این کد. خیلی سایت ها هستن این کار رو برای من انجام میده. میگه خب اون متن مورد نظر، اون کلمه مورد نظرتون وارد کنی. پیشنهاد میشه کلمه یا متنی که وارد میکنی یک متن طولانی باشه که اون کدینگی که به من میده رو گوگل اتنتیکیتور بتونه داخل خودش ذخیره کنه. من اسم خودم مینویسم، مجید برکاتی. هر چیزی میتونید بنویسید. یه کدی رو به شما میده، این کد رو کپی میکنم و در قسمت OTP سیکرت این یوزرنیم و پسورد قرار میدم. این الان چی میشه؟ الان بیایم یه تستش کنیم. من گفتم یوزر 1 پسورد 1 با یه OTP سروری. اپلای کردم، میام مجددا این رو اینیبل میکنم. اتصال شکل نمیگیره. چرا؟ چون پسورد صحیح وارد نشده. توی لاگ ها ببینم میگه اتنتیکیشن برای یوزر 1 فیلد شده، یوزر پس درستی وارد نشده. خب من باید یوزر پس درست رو داشته باشم. از کجا داشته باشم؟ من باید این کد رو داخل نرم افزار گوگل اتنتیکیتور اضافه کنم. در ازای این کد اون نرم افزار به من یه پسورد 6 رقمی میده که باید در ادامه پسورد خودم داشته باشمش. بریم این کار رو انجام بدیم. من اینو برگردونم دوباره یه کپی بگیرم، این اپلای. من افزونه گوگل اتنتیکیتور رو داخل کرومم نصب کردم. با یه سرچ راحت میتونید اینو داشته باشید. کروم گوگل اتنتیکیتور. اینو شما میتونید نصب کنید
به عنوان یک افزونه به مرورگرتون اضافه میشه. خب من اینجا انتخاب میکنم روش، اد میکنم، میگه یه اسم بهم بده، داشته باشید مجدد اد میکنم به صورت منوال، میگه یه اسم بده، میذارم روتر، میگه کد رو وارد کن، همون کدی که اینجا دقیقا من داخل یوزر منیجر استفاده کردم. اوکی میکنم. نگاه کنید شروع میکنه توی بازه زمانی این پسورد های یک بار مصرف رو به من میده. یعنی من الان اینو کپی کنم، در ادامه پسوردم وارد کنم، اوکی کنم، اتصالم شکل میگیره. قطع کنم دوباره بزنم اتصالم شکل نمیگیره. چرا؟ چون این پسورد یک بار مصرف بوده برای من. مجددا باید پسورد جدید رو بگیرم. شما میتونید کلا پسورد رو نداشته باشید، یعنی بگید آقا یوزر یک همیشه یک پسورد یک بار مصرف داشته باشه. اپلای میکنم. الان نگاه کنید مجددا میخوام ارتباط رو شکل بدم، میام افزونه رو باز میکنم، به من یه کد داده، کد رو کپی میکنم، میام کلا به جای پسورد واردش میکنم، اپلای، ارتباط شکل گرفت. یک بار غیر فعال، مجددا فعال دوباره شکل نمیگیره مگه اینکه پسورد جدید رو وارد کنم. خب بحث امنیت هم خیلی بالا رفت. الان این سرویس داره استفاده میشه. شما هم میتونید برای اتصال VPN، حتی میتونید رو بحث اتصال به روترتون، یعنی یوزرنیم و پسورد ها رو داخل یوزر منیجر تعریف کنید، از این یوزرنیم و پسورد برای اتصال به خود روتر هم استفاده بشه. حالا برای بحث امنیت بیشتر، اینو بارها گفتیم، یوزرنیم که باید یک یوزرنیم قوی، پسورد یک پسورد قوی، به همراه اون میتونم از رمز یک بار مصرف که به عنوان رمز دوم من هم محسوب میشه استفاده کنم برای بحث امنیت. امیدوارم آموزش خوبی بوده باشه. موفق و پیروز باشید.